اما یه مورد دیگه که بسیار توجه همو جلب کرد و مربوط میشه به اون نمایشگاهی که خودمونم راجع بهش صحبت کردیم، نمایشگاه در ارتباط با هواپیمایی ملی ایران هما در ایران، یه نمایشگاهی تحت عنوان صبحانه در تهران، نهار در پاریس داره برگزار میشه در گالری دنا. و این خب خیلی جالب بود. یه سری به یه سری حالا تصاویرش رو دیدیم، اشاره کردیم، ولی یه سندی از دل این نمایشگاه اومد بیرون که برای من واقعا از همه، یعنی یکی از جالب ترین سندها بود. به آناهیتا هم داشتم قبل برنامه میگفتم، خیلی براش هیجان انگیز و جالب بود. و این سند در واقع نامه توبیخ خانم سالواتوریان و آقای داویدیان که 2 مهماندار بودن در ایرانه. بله. و گویا از این 2 نفر و رفتارشون مسافرها شکایت میکنن، گزارش میدن و این نامه توبیخ از کسی بوده که سرپرست مهمانداران بوده. و این نامه متنش ببین چقدر جالبه. توی متن نامه اومده که برای کلا شرکت هواپیمایی ملی ایران برای خودش هیچ فرقی بین مسافران ایرانی و خارجی وجود نداره برای این شرکت، و برای کسانی هم که در شرکت انجام وظیفه میکنن نباید فرقی وجود داشته باشه. فرق گذاشته بودن بین مسافرای ایرانی و خارجی، و مسافرای ایرانی گزارش داده بودن و ناراحت شده بودن که گویا این مهماندارا رسیدگی بیشتری به مسافرای خارجی می‌کردن. خود توی اینجا هم تو نامه نوشته طبق گزارش یکی از مسافرها در پرواز 424 بیشتر وقتتون صرف مسافرای خارجی کردین، چندان به مسافرای ایرانی که هموطنان شما میشن اهمیت ندادین. و در بخش پایانی این نامه هم داده که حالا این بار اول شما بود، ما تذکر میدیم چنانچه بار دیگه چنین گزارشاتی دریافت کنیم این جانب را مجبور خواهید نمود تا تصمیم شدیدتری درباره شما اتخاذ کنم. اول میخوام ببینم که آناهیتا، از خودش شروع میکنم، 2 سال از ایران اومدی، حس چیه نسبت به این نامه که برمیگرده به سال 1339؟ این که سال 1339 همچین چیزی رو دیدیم و الان مقایسش کنم با الان یا مثلا 10 سال گذشته که این چقدر شدیدتره شاید توی ایران، خیلی برام جالبه این نوع برخورد، به خاطر اینکه به نوعی میشه گفت شرایط سیاسی و اجتماعی جامعه زمانی که مورد فشار قرار میگیره خیلی از این المان‌های اجتماعی، سرمایه‌های اجتماعی شروع میکنن کم کم از بین رفتن یا تضعیف شدن و یکیش دقیقاً همین نودوستیه. نودوستی، فرهنگ، اینا چیزایی که زودتر از همه تو سرمایه اجتماعی شروع میکنن از بین رفتن. و خب این که واقعاً شاید بشه گفت آفرین به اون کسایی که مسئولای هواپیمایی هما بودن اون موقع و اینو سریع اومدن باش برخورد کردن و همچین چیزی رو گفتن. حالا میدونی من داشتم به چی فکر میگم قبل از اینکه اصلا به اونجا برسیم. اولا یه همایی وجود داشته، گفتی اسم نمایشگاه چی گفتی در تهران؟ صبحانه در تهران، نهار در پاریس. ایرانه رو دیگه به پاریس پرواز نمیکنه. درسته؟ چقدر تلخ. دومی که مسافر خارجی داشته. بله. و سوم این که اینا خیلی مهمه ها. ببینید این صبح 1339 میشه چند سال پیش؟ ریاضیم ضعیفه. 65 سال پیش. درسته؟ 65 سال پیش اولا این ارتباط وجود داشته. دوم فرهنگ. یعنی مهم اهمیت بدین به هموطنتون. مهمان خارجی عزیز، مهمان داخلی هم عزیز، اسم شما مهماندار. کرامت انسانی. چقدر این مسئله مهمه و چقدر زیبا گفتی. من و تینا یک برنامه رو داشتیم با یک آقای دکتر روانپزشکی صحبت می‌کردیم در مورد جامعه که تحت فشاره و او اولین چیزی که گفت دقیقاً همین بود که در شرایطی که جامعه در فشاره، در شرایطی که غیر عادی، جامعه اولین چیزایی که از دست میده نودوستیه. یادت میاد؟ و بسیار اون بحث جالب بود و بحث بسیار مهمیه. اتفاقاً توبیخ این مهماندارانی که رفتار متفاوتی با هم میهنان خودشون داشتن، همین بحث کرامت انسانی و احترامی که دوران پهلوی به این موضوع میشه و این خیلی مهمه. ببین یه مسئله که وجود داره، ریشه اون آزادی بیان، استقلال فکری و حس ارزشمندی در کرامت انسانی نهفته است.
خب این با خودش خیلی چیزا میاره و نه تنها، حالا میخوام اینو بگم، نه تنها جمهوری اسلامی در تمام این 4 دهه کرامت انسانی انسانها رو، ایرانی ها رو هدف قرار داده، بلکه تمام اون کسانی که در این سالها بسیاریشون بهشون میگفتن روشنفکرها هم که همون متفکرین 57 هم بودن، کتاب‌هایی نوشتن در تحقیر ایرانی‌ها و کرامت انسانی ایرانی‌ها رو غیر مستقیم و با یه ژست روشنفکری مورد هدف قرار دادن. خب کرامت انسانی اون چیزیه که برای همینم سیستمای تمامیت‌خواه یا دیکتاتوری مثل خود شوروی برای مهندسی اجتماعی میان کرامت انسانی رو هدف قرار میگیرن. چرا؟ چی با خودش داره کرامت انسانی؟ استقلال فکری با خودش چی میاره به نظر شما؟ با خودش احساس مسئولیت هم میاره. یعنی کرامت انسانی بخشش هم نودوستی که گفتی. نودوستی یعنی چی؟ احساس مسئولیت نسبت به خود، نسبت به جامعه و نسبت به میهنت. وقتی که اینو هدف قرار بدی و اون احساس مسئولیت رو هدف قرار بدی، تو بی تفاوت میشی، احساس ارزشمندی نمیکنی و غریبه میشی، با هم دیگه غریبه میشین. من داشتم الان با خودم فکر میکردم که الان فرض بکن که برعکسش رو فقط تصور بکنید که مثلا یک هواپیمایی داره پرواز میکنه و به مهمانهای داخلیش یا بریتیش ایرویز مثلا به مهمانهای بریتانیاییش بیشتر اهمیت بده. هم اون بده، هم برعکسش. و ما 60 خورده سال پیش داشتیم چجوری فکر میکردیم. اصلا این فوق العاده است. میدونیم واقعا باعث تأسفه که ما در شرایطی هستیم که اعتماد به نفس خودمون رو به عنوان ایرانی از دست دادیم. یعنی اون موقع میگفتن آقا مهمون آمریکایی انگلیسی باش، تو هم ایرانی هستی. و این بسیار زیبا بوده. ما الان جوری شده که به 1001 چیز باید بچسبیم که توجیه بکنیم که ما ایرانی‌ها این اون اعتماد به نفس رو از دست دادیم. به طور خیلی کارکرد داره دیگه برای سیستمای این چنینی، خیلی کارکرد داره، چون مهندسی اجتماعی میشه روشون کرد. بله دقیقاً همینو میخواستم بگم که اینو نمیشه به افراد خورده گرفت که شما الان من خیلی میبینم خیلی از ایرانی‌ها هستن میگن ما ایرانی‌ها که اینطوری آره. یا واقعا خیلی حس تنفر دارن نسبت به ایرانی‌های دیگه، یا تا حدی نمیشه بهشون خورده گرفت به خاطر اینکه سیستمی که سرکوب کرده و بسیاری از تبعیض‌ها رو باعث شده به خاطر ایرانی بودن. خب این طبیعیه که همچین حسی به وجود بیاد، ولی اینکه اون سیستم از اول اینو میدونسته، یعنی با اون درایت در اون سال میدونسته که همچین چیزی اهمیت داره و شروع کرده باش برخورد کردن، برای من خیلی جالبه. ببین اون سیستم این اهمیت رو میداده برای اینکه میدونسته که اینکه شما احساس ارزشمندی داشته باشی باعث خلاقیت میشه، باعث شکوفایی میشه، باعث ساخت بیشتر میشه، باعث ایجاد همبستگی ملی میشه. جالبه داشتم میخوندم یه متن روانشناسی قبل از اینکه بیام میخواستم بدونم که چه تاثیراتی میذاره. یکی از تاثیراتش که بهش اونجور فکر نکرده بودم همین بحث تضعیف همبستگی اجتماعی بود که مقاله اشاره کرده بود کرامت انسانی ارتباط مستقیم و متقابل باش داره. سیستم‌های تمامیت‌خواه تلاش میکنن که با تحقیر افراد و ایجاد شک و بدبینی روابط انسانی رو تخریب کنن تا مردم از هم فاصله بگیرن و متحد نشن. یکی از چیزایی هم که من پیدا کردم اینه که در راستای هدف قرار دادن اون اعتماد و همبستگی اجتماعی یکی از کارهایی که سیستم‌های دیکتاتوری میکنن قرار دادن مردم در مقابل مردمه. چقدر جالب. اینو ما خیلی میبینیم دیگه. بیان همدیگر رو لو بدین، بیان مثلا این کار بکنین، این این اون زمینه رو فراهم بکنی که به یک شکلی من و توی هموطن، من و توی همسایه، من و تو همکلاس، من و تو همکار علیه هم کاری بکنیم. میدونی این سیستم فعلی فرهنگ حکومت اسلامی چون بر مبنای درویی هست و ریا، این رو میخواد مرتباً من برم زیرا به تو رو بزنم، تو بیای زیرا منو بزنیم، ما هم دیگه رو خراب بکنیم و هیچ وقت به هم اعتماد و اصولا این که من خوب نیستم، یعنی این حس دادن این که من خوب نیستم، پس هر اون چیزی که دارم در زندگی، تمام دردا، رنجا، مشکلات، فجایعی که دارم تجربه میکنم، شایستگی و سزاوار اونها هستم، برای که من خوب نیستم. البته یه چیزای جنجالی هم هست. یه عده میگن که دوران پهلوی انقدر به این کرامت انسانی احترام گذاشته شد که برآیندش شد اون فاجعه 57 که این یه بحث مفصل داره که بعداً یه بار دیگه باید بهش بپردازیم. اما در این لحظه همکارانم علی و مدیا اونجا منتظر هستن با بخش دیگه از اخبار اقتصادی و گزارشگرهای من. چقدر جالب.